چله تابستونه، مثل اسم تو وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شنبه شبا از یوتیوب، اینستاگرام و این شبکه‌های تلویزیونی در خدمت شما. همین ابتدای برنامه میریم سراغ مهمترین مسئله و پرسش همه مخاطبان برنامه که به خاطرش یک اعضای خانواده من و کل تیم تولید رو آوردین توی استودیو. پس همین الان تخمه و آب دستته، بذار زمین گذاشت. حالا اینستاگرام رو باز کن. اینستاگرام با شما هم عزیزم، باز کن اینستاگرام رو زود، تند، سریع، انقلابی، جوری که مردم احساس آرامش کنن. اسم منو سرچ کن. آفرین، سرچ کن. بلدی که اینجوریه. بدو کار داریم عزیزم. برو توی پروفایل. چرا فالو نداری؟ عجب بی‌معرفتی ها. فالو کن ببینم این همه ما زحمت میکشیم. دمت گرم عزیزم، دمت. حالا اون بالای پروفایل، اون بالای پروفایل میبینی؟ یه کانال خودمونی هست، نوشته خودمونی. برای چی میخندی؟ یه کانال یه کاکتوس هم بغلشه. یه کاکتوس. اونو بزن روش. بزن. همینجا. همین پست آخر آهنگ برنامه است. آهنگ برنامه که میخواستین 100,000 بار پرسیدین کجا گوش کنیم، کجا. اینجاست. تو کانال اینستاگرام منه. اونجاست و یوتیوب و اسپاتیفای. امیدوارم که بکشیم بیرون این آهنگ رو هر چه زودتر از این پلتفرم ها و گوش بدین و حال کنید و از این به بعد کامنت ها در مورد موضوعاتی دیگه بجز آهنگ برنامه باشه خواهشاً. زیر تمام کاورها و دابسمش و اجراهای مختلف این آهنگ هم منو تگ کنید که استوری کنم بقیه هم ببینن. دمتون گرم. حله؟ خب پس بریم سراغ برنامه این هفته. خب خبر آمد، خبری در راه است. خبری که اگرچه خیلی بعید به نظر میرسه ولی خب اگر بشه چی میشه؟ میگه طبق این بند از این پس در ایران شعار مرگ بر آمریکا و یا سوزاندن پرچم آمریکا و زیر پا گذاشتن آن ممنوع است. بچه ها شما نتونستین 47 سال مرگ بر آمریکا گفتین و پرچمشو سوزوندین و له کردین، آخرش چی شد؟ کارماش اومد سراغتون، هر بلایی سر پرچم آوردید سر بزرگ و کوچیک خودتون اومد، هم سوختید هم له شدید. حالا یه مدت واسه آسایش خودتونم که شده مثل آدم زندگی کنید. شاید خوشتون اومد، امتحان شاید خوشتون اومد، یه شعار دیگه بدید، یه پرچم دیگه آتیش بزنید، خلاقیت داشته باشید یکم. بدون ساختار شکنی اصولاً خلاقیت و نوآوری معنا نداره. یعنی شما یه ساختار پوسیده بی خود که مانع همه چی شده، اونو باید بزنی نابود کنی تا بتونی یه چیز خوب جاش بذاری. قربون آدم چیز فهم. هرچند که فکر کنم هکت کردن، چون البته مردم ما هم که دنبال همینن، میخوان فقط ساختار شکنی کنن. خلاقیتشون هم که با شعارهایی مثل سبزی پلو با ماهی و نه اینوری نه اونوری نشون دادن بهتون دیگه. کاملا هم مسیریم تا اینجا. از رهبری سوال کنید آقا میتونه آقای قیصر بیاد بخونه؟ اون اصلا پاسخ نمیده، اصلا نباید پاسخ بده. اگر مردم نمیخواستن که
پدر قیصرم نمیتونست بره اونجا بخونه. بابا یارو تا دیروز داشته تو اکبر جوجه شعبه لس آنجلس قاطی پلنگا میخونده، برداشتین با چس و من آوردینش قاطی فاتی کماندو هم 2 تا ترک خونده دیگه. یه جور میگه قیصر انگار فردی مرکوری رو آوردن وسط میدون آزادی نشوندن پشت پیانو، گفته آقام شروع نوآوری با ساختار شکنیه. ساختار شکنی نوآوری محسوب میشه؟ یعنی میگی ترامپ و رفقاش تا الان داشتن نوآوری میکردن؟ چون یه جوری ساختارتون رو شکوندن که از ساختار قبلیتون فقط بسته‌بندی مقواییش مونده. اگر سهراب سپهری اینجا به جای مهدی طارمی بود گل قبول میشد. بفرما. به این میگن ساختار شکنی، به این میگن خلاقیت و نوآوری. کی فکرشو میکرد یه روزی تو تلویزیون جمهوری اسلامی جواد خیابانی واسه جذب مخاطب دست به دامن کون سهراب سپهری بشه؟ کسی که به خداداد عزیزی گفت غزال تیزپای فوتبال ایران، الان داره به طارمی میگه مهاجم کونگنده فوتبال ایران. جنیفر آسیایی امید تیم مایی. میدونی که همجنسگرایی تو دنیا داره باب میشه؟ بله. قبول داری تو ایران خیلی بهشون گیر میدن؟ بله. بدیه. چرا انقدر بهشون گیر میدیم؟ خیلی دیگه. ما ایرانی‌ها خیلی پوسیده تره. پوسیده؟ اتفاقا در این یه مورد خاص ام‌الترین و عقب مونده ترین قشر جامعه هم جدیداً بسیار روشن فکر شدن. تو این بحث حوزه علمی الان اندیشکده است، کانون فکریه. کشورهای اروپایی قبول دارید منطق بیشتر حاکمه، بهشون کمتر گیر میدن؟ بله. و اونجا چرا کمتر گیر میدن مامان تو اروپا؟ پذیرفتن دیگه زمان میبره برای پذیرفتن همچین. ما هم باید بپذیریم؟ بله دیگه، زمان میبره. شما خودت ببین بین ظهور پدیده سعید طوسی قاری قرآن تا رسانه‌ای شدن رضا ثقفی وزارت ارشاد چند سال فاصله بود؟ تا الان که دیگه داره کم کم همه چی عادی میشه و کم مونده در کنار آخوند عمامه سیاه و عمامه سفید یه سری عمامه رنگین کمونی هم بیاد تو بازار. پشت این قانون اروپا هیچ منطقی وجود نداره. قبول کنید اینا چیزایی که به خورد من و شما میدن تو فضای رسانه. آره بابا، اصلا این اروپایی‌ها پشت هیچ کدوم از قوانینشون منطق نیست. مثلا یه قانون تخمی دارن به اسم کپی رایت که کسی نتونه فیلمی که 500 میلیون دلار هزینه ای ساخته شده رو با 5000 تومان کپی کنه رو CD. یا مثلا قانون آزادی بیان، مبارزه با قاچاق، مبارزه با پولشویی. یعنی حکومت نمیتونه کسی رو بکشه، نمیتونه اموال کسی رو مصادره کنه، نمیتونه تحریم دور بزنه. با این قوانین تخمی کسی اصلا دیگه حاضر نیست، اصلا انگیزه نداره رئیس جمهور و نماینده مجلس بشه اونجا. اصلا داغونه. بستن تنگه در کنار بستن مهرآباد به نظرم باید توسط ایران دنبال بشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما اگر تنگه رو می‌بندیم مهرآباد هم بسته باشه، مسئولین نرن برای مذاکره. تلاش بیخود نکن تا تو بخوای مهرآباد رو ببندی، عمو قالیباف و رفقاش دهن خودتو بستن رفته پی کارش. ولی حالا اصلا گیریم که فرودگاه رو هم بستی. این عراقچی که ما میشناسیم فرداش با ساک توی ترمینال جنوب دنبال اتوبوس‌های تهران اسلام آباد میگرده. آیا دوباره قرار هست هیئت ایرانی به داخل اتاق گفتگوها بره و شرکت بکنه در ادامه گفتگوهای 4 جانبه؟ فعلا تعبیر دقیق همان هست که برای تنفس و برای مشورت‌های داخلی به اتاق‌های خودشون رفتن. برای تنفس و مشورت یا برای چرب کردن و اپیلاسیون؟ اصول عدالت، اصول خدمت به مردم، اصول صداقت. این که ما در این کشور 5-6 سال تورم 50% داریم و روز به روز مردم رو در بحران قرار میدیم، واقعیت هست یا نیست؟ نه اون که واقعیت هست، ولی خب توهم 50 سالتون نمیذاره واقعیت تورم 50% رو ببینید. یه میکروفون هم واسه خودت بگیر که حداقل بشنویم چی داری میگی. اینقدر بهش اهمیت نمیدن، همینجوری با موبایل و دوربین. 50 روز یک بشکه نفت از این خلیج فارس نتونستیم صادر کنیم. از این مراد اقتصاد ما رو زدن داغون کردن. بابا اینا یه ماه دارن مثل خر داغ کرده تو کوچه و خیابون ارعر میکنن که محاصره به چپمون هم نیست و پارهشون کردیم و جرشون دادیم. بعد تو اینجوری جفبا میرینی تو گندگوزیاشون. بابا یکیتون اینو توجیه کنه تا تمام پت متتون رو نریخته رو میزا. فرمانده قرارگاه بود
رئیس قوه چی میگن ارتش بود، سپاه بود، امنیت بود، همه بودن، همه یک حرف زدن و همه متحد بودن. خب خوبه، تو بودی و محمد بافنده و عباس مذاکره و سعید پاورپونت و وحید نقطه زن آره و اینا خیلی بودین. خوبه که همه دور هم جمع بودین، اما آدم تنها خوری نباید بکنه، چه عرق سگی رو چه جام زهر رو. خب حداقل اون مقوا میگفتید بیاد باهاش حداقل 2 تا کتف و بال باد بزنین. هر کی مدعیه میتونه کار دیگه بکنه، این گوی این میدان. گوی و میدان؟ گوی و میدانی هم باقی مونده مگه؟ الان تو که هیچی، مملکت رو دست ایلان ماسک هم بدن نهایتا میتونه بشینه وسط سبز میدون دستشو بکنه تو جیبش با گوی خودش بازی کنه. شو کیه من در مقابلش سرخم بکنم؟ من در مقابل مردم خودم سرخم میکنم ولی در مقابل اینا سرخم نمیکنم. شما جلو دشمن کون قنبل نکن، نمیخواد جلو مردم سرخم کنی. تا دیروز میخواستین کاخ سفیدشو حسینیه کنین، الان میخواین ازش ذرت مکزیکی بخرین؟ ما مملکتمون طلاست، ما رو طلا داریم زندگی میکنیم. اون طلایی که مردم رو اون زندگی کنن ولی پول نداشته باشن 2 تا تخم مرغ بخرن شکمشون رو سیر بکنن، از پشگل خرم بی ارزش تره. آقای رئیس جمهور، اگر شروطی که رهبری گفتن محقق نشه، ما میدانیم و تیغ و حلقوم شما. بابا این رد لایتو کی مد کرد تو روزخونی‌ها همه فاز فیلم ترسناک میگیرن وسط مداحی؟ همون سبز بذارید فاز عرفانی بگیرن دیگه. اینا همین جوریش وحشی هستن دیگه. نور قرمز واسه چی؟ مگه نمیدونین گاوا به رنگ قرمز حساسن، شاخ میزنن. پدرتو در میاری. ما کم هزینه ندادیم که. هزینه دادی؟ یه باک بنزین زدی اومدی هیئت تهش قیمه نظری تو که میخوری، پاکتت هم که میذاری توی جیبت، 10 شب کار میکنی 355 روز میخوری و میخوابی، چه هزینه ای دادی لنده هور؟ جناب آقای پزشکیان، چرا بدون اجازه رهبری آتش بس را پذیرفتید؟ بابا اون بدبخت از ترس دختر 40 سال زن نتونسته بگیره، بی اذن آقا آتش بس قبول کنه؟ اخیراً گفته اید اگر بخواهیم قایم شویم اصلاً چرا می جنگیم؟ آیا این حرف شما کنایه به رهبری نظام نیست؟ نه آقا کنایه به رهبری چیه؟ چه تیکه‌ای چه کنایه‌ای آخه؟ دیگه از این شفافتر و صریح‌تر مگه میتونست شلنگو بگیره رو یارو؟ آیا جز این است که در پشت پرده از حسن روحانی و جواد ظریف مشورت میگیرید و آنها به شما خط میدهند که چه کار کنید و چه کار نکنید، چه موضعی بگیرید و چه موضعی نگیرید؟ خب این مسعود که از حسن روحانی و ظریف خط میگیره، حسن روحانی و ظریف هم که خودشون از محمد خاتمی خط میگرفتن، خاتمی هم که از هاشمی رفسنجانی خط میگرفته، رفسنجانی هم که همیشه پیرو خط امام بوده. نتیجه این که این همه بدبختی مثل بقیه بدبختی‌های مملکت از گور اون بلند میشه. یقه کسی رو میخوایم بگیریم برو یقه امام رو بگیر. اختلاف نگاه سیاسی با هم داریم، اما ایشون در کمال خضوع به احترامات به نگاه‌های سیاسی من احترام می‌گذاره. والا با شناختی که ما از سیاوش قمیشی داریم اون برای دیدگاه‌های سیاسی تخمی امثال تو احترامی قائل نمیشه. فقط اونقدر براش اهمیت نداشتی که بخواد برینه بهت. وگرنه که برادر چه زاده‌ای بابا. بهش گفتم میدونستی منم مثل شما میخونم. خب چی میخونی؟ گفتم من نوحه میخونم. گفتم نوحه خوندن سخت‌تر از کاریه که شما میکنی. با اون صدایی که تو داری که قطعاً خیلی کار سخت‌تریه. شما برای اینکه بتونی توش پیشرفت بکنی اصلا علاوه بر این که میخوای بخونی باید به قمه کشی و چاقو کشی و هفتیر کشی و البته از همه مهمتر مال کشی هم مسلط باشی. گفت که حتما صدای خود برام بفرست گوش کنم. من میگم چرا سیاوش قمیشی یه مدت کم کار شده؟ احتمالاً احتیاج به آرامش مطلق داره که صدای عربده کشی گوشخراش تو از گوشش بره بیرون. من متولد 56م. تقریبا از سن 18 سالگی تا همین 5 سال پیش 3 سال پیش آدمی بودم که هر سال میخواستم بگم دیگه امسال میرم. ولی تهش میدیدی کجا بهتر از جایی که واسه 2 دقیقه پاچلیسی دعوتت کنن تلویزیون بهت آنتن بدن. الانم که دیگه بهترین وقته واسه موندن و جا کردن خودتون تو سیستم. و خیلی اوقاتم شرایط و موقعیت و اتفاقات افتاد تا دقیقه 90 که من برم
ولی به هر دلیلی یه دفعه اصلا عجی مجی لا ترجی شد. حالا شما بهش میگی عجی مجی لا ترجی، ما میگیم ویزا ریجکت. حالا این پویش جان فدا رو همه در جریان هستید. جان فدا؟ منظورتون همون گوشت جلو توپه دیگه، همون جنبش خودجوشی که هر کی یه سیم کارت به اسمش بوده رو زوری ثبت نام کردین توش، همونی که گفتین 30 میلیون داوطلب داره ولی گندش در اومد که 30 میلیون ریال منظورتون بوده، همونایی که اگه جیرشون قطع بشه 30 نفرم ازشون باقی نمیمونه. آره بابا میشناسیم اونا رو. بله خب در جریانیم جانم. چی شده؟ حالا یه همچه پویشی ما مالفدا هم لازم داریم. مالفدا؟ مرحله بعد از مالفدا چیه؟ عمه فدا؟ بعد بیان عمه‌شون رو در راه اسلام بدن؟ بابا عجب کارکشته‌هایی هستین شما آخوندا. 40 روز جنگ خط روی یه نفرتون نیفتاده. حالا اومدیم به اونی که میگه میخوام جونمو فداتون کنم میگی نه جون کمه، پولت هم بده. که کسانی بیان اموال خودشون رو چه برای هزینه‌های موشک نظر موشک دارین میکنین تو پاچه ارازشه ها. اینجوری بخواین تیقیدنتون رو ادامه بدین 2 ماه دیگه اینا باید شورتشون رو بفروشن نظر موشک و نظر پهباد و نظر اورانیوم و نظر هشت و شعبی کنن. که خب این حجم فداکاری از کسی که واسه 2 تومن شب تا صبح تو خیابون میخوابه یکم بعید نیست؟ گفتید که در جان فدا ثبت نام که جزء اسامی اول هم بودید. آیا شما حاضرید به عنوان یک وکیل این ردای وکالت رو از تن خارج کنید، لباس جنگ بپوشید و به جنگ با امریکا برید؟ بله. تو در لخ میشه؟ نه گفت آها چرا آه و ناله میکنه دارید؟ دستمال قدرت داداش کایکو رو در آورد. فردا روزی اگه بگن جان فدا تموم، الان کان فدا میخوایم، حاضری جلو دوربین شلوارتو بکنی لامبادا بپوشی یا نه؟ عزیزم بوی کیک و رانت و ساندیس به مشامت خورده ولی خبر نداری دارن ارزشی داغ میکنن. حالا اگه جان فدایی دست کن چی بدیه 50 تومانی بذار رو میز ببینم چقدر دل در گروه نظام داری. از حافظ من خیلی ناراحتم چون آبرو ما رو برد تو شیراز. خب ایشالله سری بعد یه سر بزن قزوین، یه دستم اونجا عارف قزوینی بیا برود کنه. حافظ هم دادن دست ما هم یک حمد و سوره سوپر دلوکس خودیم یا الله باز کردیم گفتن بخون، خوندیم که واعظان کین جلوه در محراب و منبر میکنن. حافظ اگه میدونست یه روزی قراره یکی مثل تو دیوانشو باز کنه فال بگیره انقدر ادب و احترام و رعایت نمیکرد. حداقل یه 2 تا غزل ایرج میرزایی هم لابلای شعراش میذاشت. جاکشان کین زرزرن در میز و منبر میکنند، توی خلوت با جناغان را مکرر میکنند. اگه شما قماربازید ما آخونده هم بعضیامون خوب قمار بلدیم. بفرما. تا دیروز از ترس اینا ملت پاسور این مواد مخدر پشت شمشادای پارک تو مجمع مشکی از ساقی می‌خریدن. الان نه تنها مجاز شده که خودشون هم ورق باز شدن. بعد ترامپ میگه ما رژیم چنج کردیم تو ایران، هیچکی باور نمیکنه. آس بازی دست ماست، شاه دست ماست، بیبی دست ماست، سرباز دست ماست، 10 و 9 و 8 و 7 و 6 و 5 و 4 و 3 و 2 هم دست ماست. یه چیزی از بلوف شنیدی ولی هنوز نمیدونی بلوف با گندگوزی فرق داره. مردک خب ما هم داریم دست خودمون رو میبینیم دیگه. شاه که دست ماست، بیبی هم که تو تلاویوه، آستونم که همون روز اول جنگ یه جوری بریدن هنوز نتونستین خاکش کنید. کلا 2-3 تا سرباز لباس شخصی واسهتون مونده که اندازه دلوی گیشنیز هم ارزش نداره. میخوایم حاکم کوتت کنیم، 3-0 جلو میافتیم. خوبه همین جوری حاکم کد کردنتون رو ادامه بدین، ان شاءالله سال دیگه این موقع تو کازینوی مرقد مطهر همه با لیوان ویسکی پای میز پوکریم. ما یه ناترازی در روحانیت داریم. بله فقط ناترازی روحانیت یکم با بقیه ناترازی‌ها فرق داره. ناترازی برق مثلا به خاطر اینه که مصرفش زیاده ولی خب ارزش کمه. ولی ناترازی روحانیت برعکسه. هیچ کس مصرف نداره ولی لعنتی‌ها ارزششون از جوجه 60 روزه هم بیشتره. الان مشکل اساسی برای فردای آزادی اینه که اونقدری که آخوند داریم تیر چراغ برق نداریم.
چون روحانیت رهبری انقلاب رو به عهده گرفت، از یه جهتی در رأس بود، روحانیت نتونست اون وظیفه‌ای که به عنوان روحانیت بر عهده‌اش درست درک کنه و عمل کنه. نه کم لطفی نکن دیگه. وظیفه اصلیشون رو که خوب تونستن آخونده انجام بدن، خوردن و خوابیدن و زر زدن رو منبر. ما روحانیت رو به گونه‌ای کردیم که کلاً مجیزگوی همه کارهای نظام باشه. خب طبیعیه والا. سوسک اگه به بچهش نگه قربون دست و پای بلورید برم کی بگه؟ این نظام هم چیزیه که خودشون پس انداختن دیگه، پس باید قربون تر زدنش هم برن. این مردم تاباوریشون تموم شده. یعنی اگر بخوایم ما به جنگ ادامه بدیم، ما بزدلا می‌دزدیم. تاباوری مردم رو نمیدونم، ولی تاباوری تو که مشخصه خیلی وقت تموم شده. یه جوری داری جیغ جیغ میکنی که انگار یکی اون پایین تخماتو گذاشته تو آب جوش. تو رو خدا به ما اعتماد کنید، به جون مادر به حضرت عباس در خاک همسرم. نمیخوایم بمب اتم بسازیم. نه داری اشتباه میکنی. بمب اتم خواستنشو که میخواید بسازید، چیزشو ندارید. چی میگن؟ اورانیومشو. چنان میخوابونه زیر دهنت درام، چنان میخوابونه زیر دهنت. نه یکی از اون بخور یکی از در دیوار. نه اون نمیزنه، ولی اگه بزنه یه جوری میزنه که دیگه نیازی به خوردن از دیوار نباشه. همون مال خودشو بخوری کافیه. فیلترینگ خیلی کار بدیه. البته بستگی داره شغلت چی باشه. مثل مردم بیچاره‌ای باشی که با هزار بدبختی یه آنلاین شاپ زدن ازش پول در بیارن، فیلترینگ کار بدی میشه. ولی اگه یه توله‌زاده رانتی باشی که قرار از فیلتر شکن فروختن دلار در بیاری، فیلترینگ بهترین کار دنیاست. واقعا دیشب من این فیلتر شکنم پرید بیرون، یه نیم ساعتی طول کشید دوباره وارد بشم. خب آدم حداقل کاری که مثلا خیلی فوش محترمانه بده دیگه. فقط متاسفانه از اونجایی که فیلتر کننده و فیلتر شکن فروش جفتشون از یه قماشن، فوشی که ملت به فیلتر کننده میدن عموما توسط دعای خیری که واسه فیلتر شکن فروش میکنن خنثی میشه. چرا همه دوست داریم که بالاخره مردم وقتی وارد فضای مجازی میخوام بشن اینا یه در واقع تشکری از مسئولین بکنن. مردم ما که چون انسان‌های بسیار مبادی آداب و فرهیخته‌ای هستن، 50 سال دارن نه فقط از خود مسئولین که از خار و مادرشون هم تشکر میکنن. رهبر رو داره تهدید به ترور مجدد میکنه، تهمت جنسی میزنه به رهبر معظم انقلاب، حناق گرفتن. صدا از یک نفر در نمیاد تو دهن این نجس این مردی که بزنه. تهمت؟ نه دیگه، گفتین ترامپ قمارباز مودی، دروغ میگه، بلوف میزنه، توهین میکنه، فوش میده، دهن لقه، ولی خداییش هر چی باشه تهمت زن نیست. پس شما هم نگو تهمت، بگو افشاگری. ایران یک کشوریه به روستاهای تا 20 خانوارش با این گستردگی و پراکنده بلژیک نیست. آب، برق، گاز و تلفن و اینترنت رو حالا متعهد شده برسونه و تقریبا بالای 90% پوشش داده. و برای دستیابی به این مهم آب و برق و گاز 90% مردم رو باید روزی 4 ساعت قطع کنن. یعنی باز خوش به حال اون 10% که ندارن، حداقل تکلیفشون با خودشون روشنه. اینا الگوی توسعه است. کجا خودشون نشون میده؟ در جنگ. فرودگاه استانبول رفتی؟ متاسفانه بقیه جهان شعورشون نمیرسه و الگوهای توسعهشون همه روی سطح زمین و قابل دیدنه. ولی خب ما الگوهای توسعه‌مون رو تو دل کوه و زیر زمین در قالب شهر موشکی و تونل فرار ساختیم. تازه اونقدر توسعهشون دادیم که الگوهامون به غزه و لبنان هم رسیدن و اگه جنگ نشده بود ما هرگز از این همه توسعه و پولهایی که خرجشون شده خبردار نمی‌شدیم. ایران تقریباً به تعداد استاناش فرودگاه داره. شما در کوچکترین استاناتون فرودگاه زدید. اگر الگوی توسعه ایران یه چیز دیگه بود، میگفتش که من همه این پولا رو سیو میکنم، به جاش فرودگاه امام خمینی رو میکنمش بزرگترین فرودگاه منطقه. ولی به جای اینکه فرودگاه امام رو تبدیل کنید به بزرگترین فرودگاه منطقه، ترجیح دادین مرقد امام رو تبدیل کنید به بزرگترین قبر جهان، جوری که اندازه 3 تا فرودگاه فضا اشغال کنه. ما در کشورمون نسبت به بسیاری از کشورها دستاوردهای رفاهی و بهداشتی برای مردم به شدت داشتیم. دستاوردهای بهداشتی؟ والا همین که شما کون نشورو شدید همه کاره این مملکت دستاورد غیر بهداشتیه بیشتر تا بهداشتی. امروز در
حداقل 80% خونه‌های ما حمام وجود داره. دیگه فقط از این که ملت روزی 10 دقیقه میتونن لاپاشون رو لیف بکشن دستاورد واسه انقلاب اسلامی نساخته بودین که ساختین. چشم. از این به بعد هر موقع داشتیم زیر دوش پشممون رو میزدیم یه فاتحه هم میخونیم واسه شادی روح بنیانگذار انقلاب. شما انتظار دارین توی سطحی مبارزه کنین حتی دانشگاه شما رو تعلیق نکنه. یعنی مثلا آموزش بده ببین این بچه‌ها که دارن براندازی میکنن حواستون باشه و خرج نشن و میخوام بیان امتحان بدن. براندازی چیه خانم؟ اصلا دیگه از آویزون کردن عروسک موش به درخت مسالمت آمیزتر و استعاره‌ای تر میشه مبارزه کرد؟ شما همونم تحمل نکردید. از امتحان که هیچی ولتون کنن طرفو از روی زمین هم حذف میکنین. یه توهمی از هویت ایرانی آمده وسط. یه سری نشانه هایی داره تو رفتارهاش. درود مثلا فلان گردوند بندازید، فلان حرفو بزنید، ضدیت با عرب ها، ضدیت با اسلام. بله درست میگه دیگه. یه ایرانی اصیل که درود نمیگه، میگه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تقبل الله الانفسکم الاجمعین. این یعنی ایرانی اصیل. تومان مغولی، ریال اسپانیایی همون رویال اصلا مال ما نیست. یکی از قدیمی ترین واحدهای پول جهان مال ما بوده. دریک یعنی داریوشی، یک دری. این کافش کاف نسبته که بعداً رفت تو یونان شد داریخما. دراخما الان واحد پول یونانه. رفت و بین عربا شد دراخما شد درهم. دریک یعنی داریوشی؟ نه خب در شأن ریال با ارزش ما نیست چنین اسمی روش بذاریم. من میگم اسمشو بذاریم موجیک. یعنی ریال مجتبایی. خوبیش اینه که چون بر پایه هوش مصنوعیه میتونید به عنوان شت کوین هم توی بازار کریپتو خرید و فروشش کنید. اسکناس قشنگ چاپ بکنید، عکس رهبر شیدمون رو بزنید، استیبل کوینش هم بزنید، به قول امروزه بیت کوینش هم بزنید. ببینید تو اقصا نقاط دنیا چجوری مردمی که علاقه‌مند به جمهوری اسلامی هستن ولو قد $100 قد $200 قد $1000 برن بخرن. ببین چی میشه، ببین چه ارزشی پیدا میکنه. آره اصلا میترکونه. حالا عکس اون رهبر قبلی رو زدید رو 1000 تومانی خیلی به حفظ ارزشش کمک کرد. الان با یه خمینی یه پاکت پفک چیتوز موتوری هم بهت نمیدن. یعنی الان ارزش اون میمون روی پاکت پفک چیتوز از عکس امام رو 1000 تومانی بیشتره. مثلا عکس با مایو اعضای خبرگان رو فرستاده بود. یا اینا استخر میرن. بفرما. خب بابا وصل کنید اون اینترنت لامصب دیگه. اینقدر فیلتر بوده ارازشی از سر ناچاری دارن عکس لخت اعضای خبرگان واسه هم دیگه میفرستن. آخه خبرگان واقعا ترناف نیست؟ حداقل بزنید تو کار تشخیص مصلحتی، مجلسی، چیزی اونجا میانگین سنی پایین‌تره. صدر اعظم آلمان، مکرون رئیس جمهور فرانسه، اینا همه دارن یه حرف میزنن، همه تایید میکنن که قدرت داره جابجا میشه به شرق. این دهه 2020 تا 2030 دهه جابجایی قدرته. میدونیم بابا، جابجایی از همین الان شروع شده دیگه. داره از مقام معظم رهبری جابجا میشه به سمت مقام معظم قالیباف. تو آخرین نظرسنجی‌ها نزدیک 60 میلیون ایرانی حداقل یک بار در این تجمعات تو خیابون شرکت کردن. هر کی تو خیابون تو ترافیک بزن بکوب به رقصاتون گیر کردن اما آوردی تو آمار؟ هر کی سرشو از پنجره آورده بیرون گفته ریدم تو صدای نکرتون رو هم شعار حساب کردی؟ مردمی که تو خیابون بودن ممکنه مثلا یک کسی شعاری هم بده به ذائقه من و شما خوش نیاد، ولی اینها مثل همه مردم ایران اینا عزیز دل ما هستن. اینها رو گرامی بدارید. حتی اونی که شعار تند هم به دید شما که من اول جلسه دادم، اینها رو تند رو ندونیم. اینها لشکریان جان برکف ما هن. عزیزشون بداریم. بله عزیزشون بدارین و با اون ذرتایی که بابت خونبهای امام امت از آمریکا گرفتین یه چوسفیل مشتی براشون درست کنین و بهشون بدین که خستگی این صد شب خیابونگردی و بزن و بکوب از تنشون در بره. پایان تجمعات کی خواهد بود؟ خب قطعا پایانی دارن. والا اینا انقدر کف خیابون بهشون خوش گذشته میترسن پایان داستان اینا مثل پایان فیلم‌های اصغر فرهادی باز باشه. یعنی شما برید توافق کنید عکس یادگاریتون هم بگیرید، ارازش همچنان دور میدون امام حسین حیدر کنن. همه شرکت کنندگان در آیین‌های تشریع و تدفین رهبر کبیر و فقید انقلاب اسلامی در شهرهای تهران، مشهد مقدس و قم تحت پوشش بیمه رایگان قرار میگیرند. چه بیمه‌ای هست؟ به نظرم از همون شرکتی که جنیفر لوپزو بیمه کرد براشون بیمه بگیرید.
چون که احتمالاً قراره بعد مراسم کونشون رو پاره کنید، گازنباری بفرستیدشون خونه هاشون. این پوشش بهتری داره. این حرف کجاش اشتباهه؟ آقای فرماندار گفتن اینو برای اون زمان گفتن، این برای الان نیست. آره کردم. مامورا گرفتم پلاکاردم و پاره کردم. گفتم دیگه شانس آوردی الان تفاهم نامه اولیه است. حالا توافق نهایی رو که امضا کنن، سری بعد به جای پلاکاردت خودتو پاره میکنن. دیدیم که میگیم. حالا اما گفتن بود. اینم برنامه این هفته و امیدوارم حال کرده باشین و هنوز محل پیدا کردن آهنگ برنامه رو فراموش نکرده باشید. از یوتیوب و اینستاگرام ما رو دنبال کنید و نظر بدید. همه کامنت هاتون خونده میشه. دریغ نکنید، ما کلی انرژی میگیریم از کامنت های پر از مهر و محبت شما. دمتون گرم تا شنبه شبای دیگه. مامان میگفت سر تو پایین بگیر، بابا میگفت نزار بشه روح تسیر. بچه های تو کوچه هنوز تو فکر پرواز، حتی وقتی دیوارا میگن نمیشه بساز. همه اینجا دارن دوتا زندگی، یکی تو ویترین یکی تو خستگی، یکی واسه زنده موندن تو روز روشن، یکی که شبا بیدار میشه تو دل من. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. ما نمیخوایم بشیم قهرمان قصه، فقط یه نفس راحت به دور از قصه، یه بوسه وسط خیابون شلوغ، بدون ترس بدون قایم موشک و دروغ. نه بحث چپ و راست نیست اصلا، امشب حرف دل بیهوده نیست رسما. میلیون آدم زیر لب میگن با حسرت، میشه فقط زندگی کرد همین یه فرصت. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی.